رودکی، پند آفتابی 5 رود استاد رودکی، صوت و مقامت جان فضا در بزم خسروان، با بربط تو با چنگ و عود استاد رودکی. جاوید باد حکمتت دادی به ملتت، ردنامه شعر و سرود استاد رودکی، روشن بهار و باغی او روشن چراغی او، باغ و بهار و گل ستود استاد رودکی، پندت سراپا دور درود استاد رودکی، پند آفتابی 5 رود استاد رودکی. نادرترین میراث نسلی آدم استاد، توی بیناترین انسان روی عالم استاد، خیرت گنجی اوستا قسمتی ای گوهری ملت، شدی احیا به بخت ما ز فیض سروری دولت، گنجی سخن ارزش گیری ارباب در شگیر، قدری زری حکمت فزود استاد رودکی، شعرت منور سر به سر از عشق و از خیرت، ای عشق و فضلت بیهوده استاد رودکی، پندت سراپا دور درود استاد رودکی، پند آفتابی 5 رود استاد رودکی، صوت و مقامت جان فضا در بزم خسروان، با بربط تو با چنگ و عود استاد رودکی. استاد شاعران استاد رودکی. موی مقبره و آثارخانه رودکی برگزار گشت. بعد سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان، همچنین رئیس بنیاد فرهنگی رودکی فرانسه مسعود میرشاهی و چندی از پیران برنادیل دهه 5 رود نیز سخنرانی و شعرخوانی کردند. خیلی متشکرم جناب رئیس جمهور. دوستان گرامی، باعث افتخار من هست که امروز در اینجا از طرف تمام تاجیکان و فارسی زبانان جهان که در اروپا، آمریکا، استرالیا و کانادا هستند، البته اونم جزو آمریکاست،
به شما این جشن 17مین سالگرد استقلال تاجیکستان را 1150مین سالگی استاد بزرگ شعر و ادب فارسی رودکی را به شما تبریک بگویم و مخصوصا بزرگداشت سال زبان که ما همه در اینجا به خاطر اون جمع شدیم که رودکی بنیانگذار آن یکی از پدر و بنیانگذاران آن به حساب می آید. در 15 سال پیش ما در پاریس با جمعی از فرهیختگان که بعضی از آنها اینجا جناب ساسانفر وجود دارند ما انجمنی را به پا نهادیم به نام رودکی. زمانی که نام رودکی را به دولت فرانسه پیشنهاد می‌کردیم شخصی از من پرسید چرا رودکی؟ من گفتم این نام یکی از شاعران بزرگ ماست. گفت فقط تنها یک شاعر دارید؟ گفتم نه، این پدر شاعران ماست. گفتم چرا نام ایشان را انتخاب کردید؟ گفتم راه دیگری پیدا نکردم که 150 میلیون فارسی زبانان جهان را در دامن یک اسم کنار هم بتوانیم بیاوریم. در هر صورت خیلی خوشحالم مخصوصا برای ما که در پاریس هستیم و فعالیت‌های زیادی را زیر سایه نام رودکی انجام داده ایم که امسال جشن 1150 سالگی آن در زادگاهش که اکنون هستیم برگزار می شود. ما رودکی را شاعر بزرگ میپنداریم به خاطر که پدر شعر فارسی است. شاعر بزرگ میپنداریم به خاطر اینکه شعرش از کودکان 4 ساله تا افراد 100 ساله همیشه ورد زبان دارند. ما در تاجیکستان به هر کودکی که برخوردیم اگر خواست شعری بسراید، کودک هر اندازه هم کوچک بود شعری از رودکی به زبان آورد. و جالبش اینجاست که اگر با شخصیت بزرگتری هم و مسنتری هم روبرو بودیم اگر شعری گفت دیروز در بازار اون هم از رودکی گفت. این هست که این توان رودکی است که توانسته است زمینه را فراهم کند که شعر و ادب فارسی از کودک بعد از اینکه به زبان می آید تا افراد بعد از اینکه سنشان تمام می شود همیشه ورد زبانشون باشد. من امیدوارم که با برنامه هایی که به ما این مناسبت گذاشته شده است کارهای رودکی که به دلایلی در زمانی گم شد، سوخته شد، پاره شد، ناپدید گردید کم کم زیر سایه همکاری ها و تشبثاتی که از جناب رئیس جمهور تاجیکستان کردند و زمینه رو برای سالهای رودکی در آینده آماده کردند ما بتوانیم اون گوشه‌های گم شده را دوباره باز سازیم و گنجینه دیگر شعر و ادب فارسی را بیش از پیش غنی سازیم. ما در پاریس به نام انجمن رودکی به اضافه کارهای ادبی که کوششمون این هست که دانشمندان جهان ایرانی در رشته‌های مختلف را به هم نزدیک کنیم، زمینه را به همین ترتیب فراهم کنیم که آنها خارج از مرزهای سیاسی با هم در ارتباط باشند و در کنفرانس‌هایی که ما هر 2 سال 3 سال برگزار می‌کنیم در گوشه از دانشگاه‌های جهان اینها را به هم نزدیک کنیم. در سایه کارهای در سایه انجمن نام رودکی انجمن رودکی کارهای دیگری را هم نیز به پیش برده است. از جمله آن چاپ بیش از 18 جلد کتاب است. یکی از آنها همین آخرین کتابی است که جناب رئیس جمهور فرمودند شرح آثار احوال رودکی در توسط استاد بزرگ سعید نفیسی است. کوشش کردیم زیر سایه نام رودکی اکادمی های مختلف را تا جایی که بتوانیم با تاجیکستان در ارتباط قرار بدهیم. همه شاهدند مخصوصا اکادمیسین ها که ما توانستیم اکادمی علوم تاجیکستان را با اکادمی بین‌المللی در ایتالیا و با اکادمی فرانسه برادر کنیم و از طرف دیگر اکادمی ها را با دانشگاه پاریس که یکی از بزرگترین دانشگاه فرانسه است هم برادر کنیم. در هر صورت زمینه فراهم شده است که استاد دکتر آبتین ساسانفر زمینه را ساختمانی را برای کاخ فرهنگ آریایی در شهر استروشن بنا کنند و زمینه نیز فراهم شد که بتوانیم مرکز جراحی قلب دوشنبه را زیر نظر استاد بزرگ جراحی قلب در جهان که پروفسور صادقی و اینجا تشریف دارند زمینه این را کمکی باشد برای استادان جراح قلب
دوشنبه و تاجیکستان. در هر صورت زیر نام انجمن رودکی کوششمون این هست هم کار ادب برای دل کنیم و هم کار دل برای دل کنیم. شعرخوانی و شعردانی مستفیدان همدیهه رودکی که با استاد مانندی خیلی زیاد دارند همگان را مفتون نمود. مردم دیار ما، همه آنهایی که در اینجا نشستند و همه آنهایی که در اینجا نیستند، در این لحظه ها بیتی را زیر لب زمزمه کرده ایستادند و دقیقه هایی که در حضور شما اثر می‌گذرانند این لحظه ها را بهترین لحظه عمر و حاصل هر دو دنیای خویش می‌شمارند و میگویند گر یک نفس زنم در این جهان با دوست، مراز هر دو جهان حاصل این نفس باشد. شما در یکی از برآمدهایتان استاد رودکی و بزرگان دیگر را به نظر گفته بودید زیهی ابر مردان ادب و علم و فرهنگ تاجیک، زیهی زبان تاجیکی زبان ملت خلق و ملت تاجیک. من امروز خرسندی اهل دیار را برای زحمت هایی که شما برای تأسیس کردن این جشن با شکوه کشیدید و مجموع کارهای ساختمانی و معنوی و فرهنگی که در جمهوری با سهم شما به وجود آمده است منتداری خلق را اظهار کرده ایستاده. در آخر میگویم نه تنها از قلب خلق بلکه از هر قطره آب زرفشان، از هر برگ سبز این دیار، از هر سنگریزه این دیار صدا می آید زیهی ابر مردی تاریخ نوینی تاجیکان امام علی رحمان. دوستان شما شاهد شدید که یک فردی گویم که سابقه دار مهنتی همین دیار زیبا منظر، همین دیار بسیار زادگاه رودکی، حتی سخن عادیش به شعر بسیار مانندی دارد. همه موسیقیدان نورانی که در اینجا هستند از دهه 50 در شهر پنجکیت باستانی، هر وقتی که من صحبت میکنم هر کدام آنها اینقدر از ایجادیات رودکی، اینقدر از شعر، اینقدر از ادبیات تاجیک بهره‌ور هستند، راستش بگم از کنارشون دور شدن حتی دیو نمیخواهد. من به شما احسان میگویم همینطور هم باش. سیمای پیران نورانی را دیده، در سیمای هر کدام این را رودکی را دیدن ممکن است. و باز بیان می آید رودکی برای ما ایجاد کرده است. رودکی گرچند امروز جشن 1150 سال را جشن میگیریم، برای امروز ایجاد کرده است. و دو مصرع اون را باز تکرار به تکرار میگویم برای میهمانان، همه یار و دوستانی که در اینجا حضور دارند، نمایندگان از 22 دولت دنیا، اهل ضیا، ایجاد، فرهنگ. هیچ شادی نیستند در این جهان برتر از دیدار روی دوستان. بینید برای امروز ایجاد کرده است، نه اینکه 1100 سال پیش. از نام مردم دیار رودکی و از نام اشتراکچیان این جشن چپان زیبا را به مهمان عالی خضر آرزو کرده بودم میپوشانم. بسم الله الرحمن الرحیم. مبارک باشد. جز این داد نگویم که رودکی گفته است 1000 سال بیزه 100,000 سال بیزه. ای به هر کاری ضمیرت قل هو الله احد، ای نگهبان شب و روز تو الله صمد، لم یلد یارد ولم یولد، به هر جا دستگیر
ولم یکن له سازا مدد مونس از کفوان احد الهی نقد عمرت در جوانی بهرور گردد نهالی قامتت از باغ دوران پرثمر گردد هر آنجا که قدم مانی کف پای تو زر گردد هر آنجا دشمنت باشد خاری در بدر گردد در ضمیر دل تو هر چه خواهد بود خدا رساند بر آن مقصود در دو عالم خدا یارت باد لحظه تفریح در کنارت باد من با آرزوی خود رسیدم خدا تا این قسم با آرزویشان رساند. سپس سرور دولت امامعلی رحمان و جمع مهمانان سرشمار با انشاءات این مجمعه به تازگی تجدید شده از نزدیک شناس شدند. آنها در نزد آرامگاه ابوعبدالله رودکی با قرائت چند آیت از قرآن کریم برای آبادی و پیشرفت منبعه تاجیکستان عزیز و نیکو احوالی مردم شرفمند آن به درگاه آفریدگار عالم دعای و فاتحه کردند. چنانکه در رفت شناسایی با این موضوع معلوم شد، با دستگیری و غمخوری‌های پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و جدا گشتن بیش از 6 میلیون سامانی، آرامگاه استاد موافق طرح معماری بناهای عصر 10 میلادی و تقاضای استقلال و دولتداری ملی موافق کرده شده. آثارخانه و چایخانه حدود آرامگاه ترمیم و بازسازی گردیدند و در رو بروی آن نیمپیکره استاد ابوعبدالله رودکی گذاشته شده است که خودی همان روز پرده از بالای آن با دستان پرفیض سرور دولتمان برداشته شد. طبق نقشه های آینده در اینجا باغ نوی هم بنیاد کرده می شود. چنانکه از صحبت ها عیان شد، زیارت آرامگاه آدم الشعرا سلطان شاعران عجم ابوعبدالله رودکی و اشتراک در افتتاح انشاءات نوی اطراف آن باعث شادی و سرفرازی مهمانان آگاه و قدرشناس داخلی و خارجی گشته است. خدا را شکر می‌کنیم در 1150 سالگی آدم الشعرا رودکی بزرگ بر سر مزار این سرحلقه و سرسلسله شاعران فارس و تاجیک آیین با شکوه 1150 سالگی رو حکومت، مردم و دوستداران ابوعبدالله رودکی به خوبی برگزار کردند. من تحت تأثیر این جمع هستم. از رئیس جمهور خردمند تاجیکستان جناب آقای امامعلی رحمان صمیمانه تشکر میکنم که محفل بسیار خوبی رو آراستند. مردمان از 4 گوشه جهان در این تدبیر اشتراک کردند. نیم پیکره هم گشادند و الان این نیم پیکره هم گشاده شد و این افتخاری است برای مشرق زمین که ما افتخار داریم که امروز تمدن جهانی تمدنی پیشرفته است، اما ما سهمداران بزرگ این تمدن جهانی هستیم. نشان عاشق صادق در آستین باشد. این نشان، این حکمت، این عظمت، این شکوه نشان میدهد که ما که 1150 سال سابقه شعر و ادبیات داریم، فرهنگ داریم، انسانیت داریم، در بنای تمدن جهانی این همه نقش داشته ایم، در آینده آن هم میتوانیم نقش داشته باشیم. این روز باشکوهی است. مردمان پنجکند و استان سغد و پنجرود و رودک و امروز در سر مزار رودکی نشان دادند که ما وارثان تمدنی هستیم که انسانیت، فضیلت، عشق، تقوا و دوست داشتن انسانها را بر دل خود دارد که رودکی منادی این همه فضیلت بوده. گویی همین دیروز امروز رئیس جمهور محترم گفتن که شعری از رودکی رو مثال آوردن: هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. این همان سخنی است که 1150 سال پیش گفته شده، اما گویی همین دیروز در همین خجند و پنجرود یا اصفهان و تبریز و شیراز یا خود هرات و کابل گفته شده و این باز یک افتخار دیگر برای ما هست که بزرگان ادب ما از رودکی سر شده تا فردوسی، تا سنایی، تا حافظ، تا بیدل، همشان بزرگانی بودند که امروز بشریت بر آنها فخر می‌ورزد. بر مردم تاجیکستان و بر دوستداران زبان ادب تاجیک و فارسی این روزهای با برکت مبارک باشد. این است که بزرگی رودکی در همین است. اون موزون‌هایی را که رودکی
ملودی هایی که رودکی در شعرش آورده است، همون که میدانید، همون که بوی جوی مولیان هست یا خیلی چیزای دیگر، میبینیم که خیلی بارها مورد استفاده ادیبان جهان گشته است و در کنفرانسی هم که به مناسبت رودکی در اکادمی علوم تاجیکستان برگزار شده بود، یکی از مدعوین که از هند آمده بود گفت که یک نفر در هند فقط با سبک بوی جوی مولیان یک نامه برای یکی از ثروتمندا و قدرتمندای همون زمان در هند نوشته است. این شعر اون اندازه در آدم، در همون قدرتمند و ثروتمند تاثیر کرده است که خرج یک دانش که به اون یک صلاح و یک مکافاتی داده است که این از اون توانسته است دانشگاه علیگرد را بسازد. می‌بینید که تاثیر رودکی فوق‌العاده مهم است. مردم سپاسگزار دهه پنجرود شهر پنجکند از کارهای آبادانی و سازندگی که با سفارش‌های به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان در اینجا انجام یافتند و عموماً از سیاست دولتداری و دولتسازی این فرزند سرسپرده ملت تاجیک اظهار شادی و سرفرازی میکنند. همه همین شکوفه ها، ایدها، این خدمت های برجسته جناب عالی است. ما مردم پنجرود که در درون یک کوه جایگیر شده ایم و امروز میبینیم که از سرگه همین دریای رودک تا به شهر پنجکند همه هرچند که فصل ترما است، چون بهاران زیبا و خورم گشته است به شرافت زحمت ها، خدمت ها و غمخواری های جناب عالی امام علی رحمان است. استاد رودکی میگوید آمد بهار خورم با رنگ و بوی طیب، با 100,000 نزهت و آرایش عجیب، شاید که مرد پیر بدینگه شود جوان، گیتی بدل یافت شباب از پی مشیب. ما پیران هم در همین فصل ترما دلها ما جوان شد. دلها ما جوان برای آن شد که در سر ما سایبان خدا داده است که وای اون سایبان، این جناب، این کس برای شب نگفته، روز نگفته، ساعت و دقیقه، روز و سال و ماه از برای گل شکوفی این تاجیکستان کهن زحمت کشیده. ما از پس اون کس همه با یک دل و با یک جان دست به هم داده تاجیکستان را آباد کرده ایستادیم. برای همین دلهای ما جوان، من گمان میکنم که از قله بام جهان تا دریای ساحل دریای زرافشان همه پیرها دلشون جوان شد در همین زمان. باز از زمان رودکی میگویم این که هر آن ره که قدم میزنی یک بار به آنجا، 1000 سال شکوفان باد آن ره ای امام علی رحمان. باز میگویم که من همه از پس همین درختان، شما نمیبینید در درون همه خانه ها از پس همون نوده های درختان عیال ها، زن ها، خانم ها، دخترای همین پنجروتی نشستند. اونها چشماشون به همون مجلسگاه که جناب عالی را میبینند، دستشون به سوی سما دعا میکنند که 1000 سال بیزه، 100,000 سال بیزه جاودان باش در سری ما. الله اکبر. البته کوشش، ثمره مهنت، غمخواری، قدرشناسی بزرگان ما را امام علی رحمان از ابتدای کارشان و از ابتدای فعالیتشان سرچشمه کار خود کردند. برای همین با توجه دبوت غیج این کس با قرار یونسکو جشن 1150 سالگی رودکی را در تمام جهان جشن میگیرند. من نمیدونم که در مجلسگاه یونسکو، در مجلسگاه تشکیلات دولت‌های متحد نماینده فرهنگ یگان مملکت را جشن گرفته باشند. این بی‌نظیر است. من شکر همین زندگی را میکنم، شکر استقلالیت وطن، استقلالیت
زبانمون، استقلالات مدنیتمون، استقلالات فرهنگمون، استقلالات سیاستمون. ما بعد از 1000 سال صاحب سیاست، صاحب دولتداری شدیم. این کاری حضرت میکرد نه، همین دلیابی، کاردانی، سیاستدانی جناب عالی امام علی رحمان بودین که در همون هنگامه های بسیار پرآشوب همه را به هم آوردن، گرد هم آوردن، وحدت را به وجود آوردن. امروز ما به این روز، به این شادی و خرمی رسیدیم. 1000 بار شکر، 1000 بار شکر. باز میگویم این که 1000 سال بیزیان، باز 100,000 سال بیزیان ما خاک قدم هایشون را سجده میکنیم. سجده اون کس را نه، سجده سیاستشون را میکنیم. ما که همین سیاست خردمندانه بود که همه جای، هر کجای تاجیکستان به قدم میگذارن، همون جا از پس قدم کس گلگل میشود، آباد میشود، زیبا میشود. از این جشن امروزه رودکی هم فکر میکنم خلاصه کردن ممکن است که بزرگان زنده دارند. بزرگان زنده دارند. با من این سال 2009 سال بزرگ داشتی پیشوای مذهبی ما امام حنیفه، امام اعظم اعلان کردند. این یک خیرت عالی است. این یک خیرت عالی است که گذشتگان ما را زنده کردن. این روح آنها جناب عالی دایم همسفر می باشند. امام اعظم شخصیت بسیار بزرگ هستند. شخصیتی هستند که باباشون به غلامی رفته. در عربستان این که از پدرشان و این که از تولد شده علم فقه را آموخته به درجه فقهی درجه عالی تمام کشورهای عرب رسیدند. پیشوای یک مذهبی کلان هستند. زبان تاجیکی را نیز یکی از کسانی سببگاری زنده موندنش همین آدم هستند. بعد روزی که از پس اون کس این زبان را در نظم زنده کرد. بعد اشتراک در تنتنه‌های ادانه دهه پنجرود، سرور دولت امام علی رحمان به مرکز شهر پنجکند تشریف آورد و در مراسم افتتاح آثارخانه جمهوریوی به نام ابو عبدالله رودکی اشتراک نمود. ضمن شناسایی ذکر گردید که آثارخانه در دایره آمادگی به جشن رودکی و بعد با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان جدا گشتن 880,000 سامانی پرره مورد از نوسازی قرار گرفت. حالا آثارخانه از 8 تالار کلان عبارت بوده. در آن آثار شهر باستانی سرازم، پنجکند قدیم، دولت سامانیان، یادگاری‌های رودکی، اکسپونات‌های etnografی، آثار تاجیکستان شوروی و دولت نوین تاجیکستان صاحب استقلال به تماشای هواداران و دوستداران تاریخ و فرهنگ پرقناوت ملت کهن‌بنیاد تاجیک پیشکش گشته‌اند. سرور دولت امام علی رحمان دستور داد که شرایط ضروری برای حفظ و نگهداشت خوب آثار تاریخی از جمله هوای و روشنایی معتدل در اینجا تامین کرده شود. زیرا به گفته او این یکی از شرایط‌های اساسی تکنولوژی ساختمان آثارخانه‌ها است. در کوچه‌های شهر پنجکند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان و مهمانان سرشمار جشن‌های فرخنده ملی شاهد نمایش باشکوه محصول هنرهای مردمی هنرمندان این شهر کهن‌بنیاد گشته از ثمره ذوق و سلیقه بلند آنها یک جهان تأثیرات دلارا برداشتند. در چارچوب نقشه و برنامه‌های آمادگی به جشن 1150 سالگی ابو عبدالله رودکی در شهر پنجکند و همه گوشه و کنار آن در ظرف چند سال اخیر کارهای زیادی آبادانی و سازندگی انجام یافتند. از سال گذشته این جانب در شهر پنجکند زیاده از 30 انشاءات خرد و بزرگ نو بنیاد یافتند که برای ساختمان 13 انشاءات بزرگ آن قریب 25 میلیون سامانی مبلغ‌های جمهوریوی با سفارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان جدا کرده شده است. خوشبختی کلان ما در آن است که هم مردمی پنجکند هم مردمی جمهوری تاجیکستان مثال به شرافت 1150 سالگی آدم و شعرا ابو عبدالله رودکی جشنگیری ادامه دارد. با این وسایل پرزیدنت کشور محترم ایمانی شریفویچ مبلغ‌های زیادی را برای آبادانی شهر پنجکند زادگاه ابو عبدالله رودکی جدا نمودند. از فرصت استفاده برده همه ساختمانچیان این مبلغ‌ها را در وقتش از خود نموده
امارت‌ها و گلگشت و خیابان‌ها را خیلی زیبا نمودند. در خود شهر پنجکین آثارخانه جمهوریوی به نام ابو عبدالله رودکی از نو تعمیر و ترمیم گشت. ساختمان کوه فرهنگ در شهر پنجکین ادامه دارد. همچنین ورزشگاه مرکزی و یک چند انشاءات‌ها زیاده از 13 تا انشاءات که از طرف دیرکسیا و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مبلغ پردازی شده بود به انجام رسید. از طرف خودی شهر پنجکین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکین هم زیاده از 40 نمود انشاءات ها را به استفاده دادیم که آن برای مردم روز خدمت میکنند. همه این رو ما از مردم پنجکین خوب میپذیرند. مردم خیلی صدقاً به این جشن آماده شدند. همچنین نام استاد رودکی در سر زبان همه مردم است امروز. به شرافت این عید، به شرافت حکومت جمهوری پنجکین آباد هم شد. چند بناهای نو بنیاد شدند. مقبره استاد رودکی از نو ترمیم شد، مهمتر از همه. و من از جانب خود میگم که ما هم یک حصه خاکسارانه خود گذاشتیم. مثلا مطبعه پنجکین قریب 6 کتاب چاپ کرد. از جمله یک اندرزهای استاد رودکی باری اول گمان میکنم که به نزدیکی چاپ نشده بود، ما چاپ کردیم و آن را دسترس همه مکتبیان کردیم. به همین وسیله شاید هزارها نفر با یک بیت نبی استاد رودکی آشنا شد. گمان میکنم که جشن استاد رودکی تنها بزرگداشت استاد نیست، این بزرگداشت همه تاریخ فرهنگ ما است، این سیاست ما است. مثلا من خیلی شاد هستم، همچون یک فرهنگی خیلی شاد هستم که مثلا دولت ما همین سیاستی بزرگداشت فرهنگ، بزرگداشت معنویات، احترام گذاشتن به سیاست دولت تبدیل داده است. اکثر وزارت و اداره‌های جمهوریوی نیز کوشش نمودند که بناهای اداره‌های محلی خود را در شهر پنجکین در دایره این جشنواره آباد و زیبا و مجهز گردانند. شام همان روز در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکین چهاربینی با شکوه ایدانه برگزار گشت که با سخنرانی شادباشی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان آغاز یافت. مردم شکرگزار پنجکین باستانی در اینجا سرور و راهنمای دولت و ملت تاجیک امامعلی رحمان را با افاده عالی احترام و صمیمیت و مهر و محبت استقبال گرفتند. هنرمندان معروف تئاتر و کینو و استادان رقص و سرودهای ملی نمایشی با شکوه تئاتری کننده شده و کنسرت رنگارنگ ایدانه برپا نموده خاطر هزاران نفر مهمانان و ساکنان پنجکین باستانی را بالیده کردند. شاعر و محقق هستم. واقعا با تمام وجود احساس میکنم که یکی از شگفت‌ترین روزهایی بود که من در زندگیم داشتم و پرزیدنت شما واقعا همش از آبادانی و صمیمیت صحبت کرده که این واقعا انگیزه خوبیه برای تمام مردم جهان که ما همه در صدد آبادانی مملکتمون باشیم و همیشه به صلح فکر کنیم. امیدوارم که کشور عزیز تاجیکستان دوست و برادر ایران همیشه پایدار و برقرار باشه. من از ایران اومدم و خیلی خیلی خوشحالم و فکر میکنم این رئیس جمهور کاری کرده که ما ایرانی هم اونو رئیس جمهور آریایی بدونیم کلا و بهش افتخار بکنیم. باعث مواهاتی که اینقدر ملت رو دوست داره و مردمیه و این افتخار شما تاجیکا و ما ایرانی هست. من فکر میکنم شعار آریایی ها شادی و سازندگی و خردمندی است. اون چه الان داره اتفاق میفته در تاجیکستان ما شاهدش هستیم. این جوان ها، این نوجوان ها همه با شادی اومدن که جشن 1000 ساله خود را 1150 سال رودکی رو جشن بگیرند و شادی کنند به خاطر افتخار و سربلندی خودشون. تاثیرات من از این جشن استاد رودکی خیلی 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 پرنور است، چرا که این سرزمینی که تاریخ 6000 ساله دارد. از این رو برای مردم تاجیک، برای مردم آری نژاد یک تمنا دارم که در زندگی سالم فکر و سالم عقل باشند و چون استاد رودکی تنها برای آفریدگاری، برای احیای ملت، برای سازندگی زحمت کشیم، با هم باشیم، چون رودکی آفریدگار باشیم. نه فضای رودکی خانی، رودکی دانی و شعردانی و شعرخوانی تاجیکان امروز احیا و رواج یافته است یا نه؟ 50 سال قبل وقتی که سید نصیفی همین سخنش را گفته بود تا امروز فرقت از زمین تا آسمان است. خودشناسی، احیاگری، شعردانی، شعرخوانی
با شرافتی مست با شرافتی استقلال وطن مست با شرافتی استقلال تاجیکستان احیا می‌گردد و احیا خواهد یافت. با سلام خدمت یکایک خواهران و برادران تاجیکستان در هر جای دنیا که هستند، چه در داخل تاجیکستان، در سمرقند، در بخارا، در سان فرانسیسکو، در هر جای دنیا. بعد از 17 سال که از استقلالیت دولت تاجیکستان می‌گذرد، ما امسال شاهد بودیم که ملت تاجیکستان تا چه حد توانستن آینده خودشون رو به دست خودشون بگیرن. امسال ملت تاجیکستان ملتی است که در بین ملت‌های جهان می‌تواند با افتخار موجودیت خود را اعلام کند. 160 کشور تاجیکستان را به رسمیت شناختند. وضع کشور خوب است. تمام راه‌ها بهتر شده است. وضع تحصیل بهتر شده است. وضع شؤونات مملکتی بهتر شده است و من فکر می‌کنم هر کس امشب در این جشن شرکت می‌کرد می‌دید که چطور تمام ملت تاجیکستان از خرد تا بزرگ، از پیر تا برنا، دانشمند و نادانشمند همه در ساختار ملت شرکت کردند و در ساختار کشور. من امیدوارم سال 20 سالی باشد که تاجیکستان یکی از بهترین کشورهای دنیا باشد. کشوری با عنعنه‌های بسیار عالی، با تمدن بسیار عالی، با صنعت بسیار عالی و با سلامت بسیار عالی، سلامت اخلاق بسیار عالی. ماه رمضان است، ماه سلامتی و ماه دعایی است. ما دعا می‌کنیم که انشاءالله رئیس جمهور شما، دولت مردان شما، ضیایان شما، تمام ملت تاجیکستان در سال آینده از سلامتی بهتری برخوردار باشند و بتوانند همونطور که رئیس جمهور ارشاد فرمودند در ساختار مملکت شرکت کنند. واقعا یه چهره جدیدی از تاجیکستان من دیدم و این جوانایی که اینجا هستن، این طرز فکر و ایده رئیس جمهور تاجیکستان که اینقدر اینها رو با هم همدل و همگام و متحد کرده، من فکر میکنم تاجیکستان در آینده تو دنیا قطعا حرفی برای گفتن داره و آقای رئیس جمهور بسیار درست تشخیص داده و درست از فرهنگ شروع کرده. یعنی این دختر بچه‌هایی که اینجا داشتن سرود تاجیکستان میدادن، اینها آینده تاجیکستان رو دست ایناست و آقای رئیس جمهور خیلی دقیق تشخیص داده و دقیقاً از فرهنگ شروع کرده و نقطه اتکا هم همین فرهنگ و اون. من یه تشبیه میکنم رودکی رو، یک خیمه یک ستون داره، یک عمود داره. اگر زبان فارسی و شعر فارسی رو به یک خیمه و فرهنگ فارسی و تاجیک رو به یک خیمه تشبیه کنیم، رودکی عمود این خیمه است، ستون است، ستون این خیمه است، بقیه بر مبنای رودکیه و واقعا لذت بخش بود. واقعا خستگی از تن ما در رفت. من فکر میکنم کمتر از تاجیکی ها خوشحال نبودن، به اندازه اونا خوشحال بودن. یکی بود واقعا، خیلی لذت بردیم. ان شاءالله شما موفق بشید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان.
هموطنان عزیز، مهمانان گرامی، امروز ما از برکت استقلالیت دولتی تاجیکستان در دیار قافله سالار شهر عجم استاد عبدالله رودکی برای تجدید 1150 سالگی زادروزی این ابرمرد فرزانه و پاس داشتن ارزش‌های ملی و تاریخی و فرهنگ و زبان قراوتمندانمان گردی هم آمده ایم. واقعا شناخت حقیقی اصالت تاریخی ما را وادار می سازد که برای رشد و پیشرفت کشورمان از آثار گرانبهای اجدادمان سبق گیریم و راه میانبرده دولتداری نوید تاجیکان را معین سازیم و تنها در شرایط صاحب استقلالی و صاحب اختیاری تاجیکستان ما امکان پیدا کردیم که به کار و پیکار ابرمردان علم و ادب تاریخ و فرهنگ عالم شمولی گذشته خود عرض گذاشته نامشان را زنده نگاه داریم که در صدر آنها استاد رودکی قرار دارد. زیرا استاد رودکی نه تنها پایه‌گذار ادبیات تاجیک و فارس، آدم و شعرا، سلطان شاعران، قافله سالار شعر و صاحب قران شاعری، بلکه رمزی بیداری و خودشناسی و استقلال خواهی، اینچنین رمزی جاویدانه ادب و فرهنگ ملت کهن بنیاد تاجیک می باشد. در سراسر جهان متمدن امروزها به مناسبت 1150مین سالگرد نخست استاد شاعران عجم که با قرار یونسکو تصدیق شده است، کنفرانس و سمینارها و چاره‌بینی‌های فرهنگی برگزار شده ایستادند. من امروز از آن افتخار و شکرانه دارم که در شهر باستانی پنجکین زادگاه استاد رودکی جشن زادروز این شاعر متفکر و فرزانه ملت تاجیک را بعد از 50 سال جشن گذشته او و در شرایط دولت آزاد و صاحب استقلال همراه شما تجلیل می نماییم. در این لحظه‌های پر از شادی و فرح ایدانه تمام مردم فرهنگ دوست و سربلند تاجیک، همه شما شرکت کنندگان تنتنه امروزه را بار دیگر به افتخار جشن‌های بزرگ ملی و دولتی یعنی سالگرد نوبتی استقلالیت، زادروز استاد رودکی و بزرگداشت سال زبان تاجیکی که جشن‌های بیداری واقعی ملت تاجیک می باشند با یک جهان افتخار و صمیمیت تبریک می گویم. همزمان با این فرارسیدن ماه شریف رمضان را که برای ما مسلمانان ماه مقدس و ایام پاکسازی روح و جسم محسوب می‌یابد، به همه شما مبارکباد گفته از درگاه خداوند مغفرت و آمرزش گناه‌های بندگانش را تمنا می‌نمایم. فعالیت ایجادی رودکی جوان از زادگاهش پنجرود ابتدا گرفته، بعداً در محیط مساعد علم و ادب پرور سامانیان وسعت و شهرت یافته است. طبق اخبار سرچشمه‌های تاریخی که از جانب صدها نفر محققان و مورخان تصدیق و تأکید شده است، از عصر 3 پیش از میلاد ساکنان بومی این سرزمین ها بوده. نیاگان ما در این پهنا با نام سوخت دولتداری مستقل داشتند که حدود پنجکینت امروزه یکی از مرکزهای آن به حساب می‌رفت. اینچنین در دایره ادبی عصر 7 میلادی شاعری توانای با نام ابوحفص سغدی زندگی و ایجاد کرده است که از آفرندگان نخستین شعر تاجیکی می باشد. دایر به قلمرو سغد و سغدیان هنوز در متنهای فارسی باستان، کتیبه های شاهان هخامنشی و در کتاب گرداد تاریخ شناس یونانی عصر 5 پیش از میلاد سخن رفته است. در کتیبه های فارسی قدیم از جمله کتیبه داریوش حدود سوخت بین سرزمین های خوارزم و باختر معین شده است.
موافق تحقیقات محققان و بازیافت‌های تاریخی و باستانشناسی، سراسر یکی از قدیمترین مرکزهای پیدایش مدنیت کشاورزی و شهرسازی سطحی جهانی می باشد. در بازیافت‌های تاریخی و باستانشناسی از این موضوع به دست آمده، از جمله در دیوارنگاره‌های پنجکینت قدیم، آیین و رسوم و تاریخ گذشته اجدادان ما به طوری برجسته تصویر شدند که شهادت گویایی ملت کهن بنیاد و فرهنگی بودن نیاگان ما می باشند. در دیوارنگاره‌های مذکور منظره‌ها و جشن‌های ملی نوروز و سده، پذیرایی سفیران و دبیران، بزم افشین و اشرافزادگان و کاسبان و پیشوران عکس یافتند که در تاریخ تمدن بشری دارای اهمیت زیاد علمی و فرهنگی می باشد. به قول اکادمیک لیتوینسکی، محض به شرافت همین یادگاری ها تمام قلمرو کنونی تاجیکستان به هیئت تمدن قدیمترین انسانیت وارد می گردد و ما امروز با افتخار گفته می توانیم که حفریات سرزم و پنجکینت قدیم به یکی از مرکزهای اساسی علمی سوختشناسی جهان تبدیل یافته است. گذشته از این، هنوز از 1000 ساله پنجم پیش از میلاد از قلمرو سوخت یک شاخه راه بزرگ ابریشم عبور می‌کرده است که از رابطه گسترده تجارتی گذشتگان ما با ممالک دیگر شهادت می‌دهد. و وادی زیبا منظر زرافشان در مجموع یکی از قسمت‌های اساسی سرزمین سوخت به شمار می‌رفت که این گفته‌ها را تاریخ 6000 ساله سرزم و پنجکینت قدیم ثابت می‌سازد و بیهوده نیست که در اساس میراث بزرگ تاریخی و فرهنگی و معماری و شهرسازی سوختیان قدیم یک قطار محققان سطح جهانی پنجکینت را پامپی شرق و فلورانسی خرد نامیدند که این بی‌شبهه باعث افتخار مردمی تاجیک است. نسل‌های می‌آینده و وارثان مردمی که چنین تمدن عالی مادی و معنوی را آفریده است، در طول 1000 ساله‌های بعدی نیز کوشش و تلاش‌های پیوسته به خرج دادند تا زبان و فرهنگ، استقلال و هویت ملی ما تاجیکان پایدار و استوار باقی ماند. نمونه برجسته چنین کوشش و مبارزه‌ها فعالیت ایجادی و میراثی برای آیندگان باقی مانده استاد رودکی میباشد. استاد رودکی نخستین شاعری در حقیقت ملت تاجیک بوده، با ایجاد اشعار عالی، تبلیغ ارزش‌های بزرگ اخلاقی و فلسفی و کاربست کلمه و ترکیب‌های ساده و روان تاجیکی، شعر ما را به مسند شاهی برداشت و کاخ پرجلال و بیگزندی ادبیات تاجیک و فارس را بنیاد گذاشت. هنوز 1100 سال پیش این شاعری متفکر خلق تاجیک با کلام حکمتبار خود دل مردم فارسیگو را تسخیر کرده بود که این محبت و صمیمیت گرم در قلب‌های مردم ما و خلق‌های گوناگون عالم تا هنوز زنده است. زبان شعر رودکی زبان معیار و زبان ادبی ماست که آن را با گذشت قریب 12 عصر ما امروز نیز استفاده می‌بریم و با شعر رودکی هر روز سخن می‌گوییم. یعنی زبان رودکی زبان زنده خلق تاجیک است و بزرگی و حشمت شاعری متفکر نیز در همین نقطه بیان می‌گردد که گویا شعر رودکی در زمان ما سروده شده باشد. خود شاعر در این مورد می‌فرماید: چو درپاش گردد به معنی زبانم، رسد مرحبا از زمین و زمانم. محققان و دانشمندان استاد رودکی را برحق آفتاب گهوری ساسان و فروغ دوده سامان گفتند، زیرا مست به واسطه آثار رودکی عصر نو، عصر طلایی ادبیات ما به حساب رفته. با مساعدت امیران و وزیران خردمند سامانی رودکی شوره آفاق گردید. محیط فرهنگی و ادبی آن دوره با اشعار و آثار ابو عبدالله رودکی، ابو شکور بلخی، شهید بلخی، مرادی
رابعه بلخی، خسروانی و دیگران مستحکم گردیده شکوه و عظمت دولت سامانیان را تجسم می نماید. خدمت تاریخی استاد رودکی باز در آن است که قدر سخن را به عرش اعلی رسانیده، مستقلیت ادبیات را فراهم آورد و ادبیات ما را به جهانیان معرفی کرد. شعر رودکی با مضمون و محتوای عالی و ارزش‌های بشردوستانه خود اهل بشر را به صلح و رفاقت، دوستی و عدالت، روزگاری با سعادت، آزاد اندیشی و همگرایی دعوت ساخته، همچون رمزی وحدت فرهنگی به مردم عالم تاکنون خدمت می‌رساند. شعر رودکی در تاریخ مردم کهن بنیاد ما به مانند گلبین همیشه بهار است که با نکهت عطربارش زندگی ما را دائم معطر و زیبا می سازد. شعر رودکی پیوندگر نسل‌های گذشته، امروزه و آینده ملت تاجیک بوده، با ارزش‌های بزرگ اخلاقی و فلسفی، علمی و فرهنگی و تاریخی آینه با صفای زندگی هر کدامی ما و شما می باشد. ما وارثان تمدن کهن بنیاد و فرهنگی سالار تاجیکان امروز با افتخار گفته می توانیم که شعر جاویدانه رودکی عامل هستی و بقای زبان تاجیکی بوده. سهم آن در بلند برداشتن سطح خودآگاهی و خودشناسی، وطنداری و وطن پرستی، تحکیم وحدت و یگانگی ملی و گسترش فرهنگ و تمدن ما به نهایت برجسته است. امروزها به استقبال جشن استاد رودکی یک قطار انشاءات فرهنگی و اجتماعی از جمله تجدید بنای آثارخانه جمهوری تاریخ و کشورشناسی، آبادانی یادگاری تاریخی سرز، تجدید ساختمان مقبره استاد رودکی با در نظر داشت اسلوب تاریخی و معماری زمان سامانیان و معیارهای زمانوی، بنیاد باغ نو در حدود آن، آثارخانه و چایخانه در دهه پنجرود، ورزشگاه شهر، تعمیر راههای داخلی شهر، کارهای مستحکم کنی ساحل دریای رودک و تعمیر کانالها، اینچنین ساختمان و تعمیر مکتبها و دیگر انشاءات اجتماعی به استفاده داده شدند که با این مقصد از حساب بودجه دولتی 25 میلیون سامانی جدا گردید. کارهای آبادانی و سازندگی از جانب حکومت کشور من بعد نیز ادامه داده می شوند. اصلا به شرافت جشن و چاره‌بینی‌های دولتی در حیات سیاسی، فرهنگی و اجتماعی کشورمان دیگرگونی‌های کلی به وجود آمده. توسط آنها گوشه و کنار گوناگون تاجیکستان آباد و زیبا گردانیده می شود که همه این البته از برکت استقلالیت دولتی، صلح و ثبات و وحدت ملی به دست می آید. از این رو به هر کدام ما و شما ضرور است که با دست و دل گرم و نیت نیک زحمت کشیم. صداقت خود را به وطن نه با سخن بلکه با فعالیت شبانه روزی و صافدلانه نشان دهیم. برای آبادی و شکوفایی تاجیکستان سهمی ارزنده گذاریم و به نسل‌های آینده یک ملک آباد و وطن پیشرفته را میراث مانیم. در آن صورت ما می توانیم مشکلات موجوده را زینه به زینه از بین برده برای طرف بلند برداشتن سطح و صفت زندگی شایسته مردم مملکت زمینه مساعد را فراهم آوریم. یعنی اگر ما واقعا خود را وارثان و میراثخواران مردان بزرگ ملت از قبیل استاد رودکی و دیگر ابرمردان خلقمان شماریم، باید اندیشه، عمل و زندگی ما باید ارزنده و موافق نام نیکی گذشتگانمان باشد. اطمینان کامل دارم که مردم آبادگری تاجیک از جمله ساکنان زحمت دوست، میهمان نواز، با ننگ و ناموس و سربلندی پنجکین همیشه سزاوار کار نام جاویدانه گذشتگان فرزانه ملتمان زندگی و فعالیت خواهند کرد. با همین نیت بار دیگر همه شما حاضرین گرامی و تمام مردم سربلند کشور، اینچنین میهمانان عزیز و ارجمند تاجیکستان را
با جشن‌های 17مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان 1150 سالگی زادروز استاد رودکی و سال زبان تاجیکی مبارکباد میگویم و برایتان پیش از همه تندرستی، روزگاری با سعادت و برای کار آرزومندم. بگذار در هر اقدام خیری ما روحی رودکی بزرگوار یار و مددگار ما باشد. بگذار کاخی شیری پیافکنده رودکی تا ابد بیگزن باشد. بگذار شیر جاویدانه رودکی همچون سرحلقه زرین نظمی عالمگیر تاجیک و فارس رهنمای زندگی با سعادت مردمی ما گردد. یک جهان تشکر. عید مبارک دوستان عزیز. سلامت باشید. سلامت باشید. سرآغاز سخن بود و سخن نزد خدا بود و سخن خودی خدا بود که در اینجا در میان خاموشی لذت بخش طبیعت سال در ابتدای بهار با بزم صوت و زیبایی با خوانش پرندگان خوشخوان و شکفتن گلها و نوای جوی دلنواز و معجزه آثار با آب از مروارید یتیم تابناکتر و از نسیم سحری روح نوازترش هر ریزه سنگ و خاک را با مهر نوازش می کند تا سبزه و سیبرگه شقایق و انوار زیبایی رسته به هستی پیام بیارند. سخن تولید شد. ای همایون سرای فرخنده که شد از رونقت طرب زنده، خاکت از مشک و سنگت از مرمر، بادت از خلد و آبت از کوثر، صحن معمورت آستان سپهر، سقف فیروزه آشیانه مهر. ای خرد را تو کار سازنده، جان و تن را تو دل نوازنده. ای به مهر تو آسمان در بند، یاد من کن چو می دهم سوگند. به زمانی که عهد دل بستی، به زمینی که اندر او هستی، به حدیثی حیات پیوندت، به جگرگوشگان دلبندت. معجزت سنگ را زمان بخشد، بوی مشکت به تن روان بخشد. ز ایزید ما درود چون باران، بر روان تو باد و بر یاران.
سلام ای دوستداران کلام ناب که ترنمگری حیات و زیباییت. درود به شما ای مردمان نیک که به ملاقات شاعر آمده اید. مرحبا ای اهل دیل که باری دیل می کشید و از کوی بکو مژده وحدت می برید. و حالا سوی شما سلام می فرستم، سلامی که از مبتداها مبتداتر است. و حالا به شما آغوش می کشایم که گرمی آن از نور خورشید جان پرورتر است. در آن نوری که عکسی اوست خورشید، که تا خلق است هستم سبز و جاوید. سپاس این ملت اعجازور را که طبعش وا کند در و گوهر را. سپاس این صدر دولت را که از مهر سخن را توتیا بنمود با سحر. سخنور را نوازد با کلامش که تا عرشی شود ارجو مقامش. سپاس و شکر ملت را بشر را که داند قیمتی شعر و هنر را. کنون ای اهل دیل ای اهل دنیا به صوتی خوش پذیرایم شما را. حکایت ها کنم از دور ماضی، از آن ایام ننگ و سرفرازی. در دوره طلایی دولتداری سامانیان، امیران ادب پرور می کوشیدند تا کلام ملی و صنعت و ادبیات را شهرت آفاق گردانند. می خواهید 1130 سال پس روید و خود شاهد آن لحظه های آفتابی و طلوع محبت شاعر و شعر باشید. مرحمت. در رفگر بین دست می کشد با دل جان، انبار پر شود دانه گند و مرجان. ای دختری پنج رو دیارت باشم، در وقتی درم هم صفی کارت باشم، در وقتی درم هم صفی کارت باشم. جعفر با تو چی شد؟
چرا امروز بلبلکت نمیخواند؟ بابا جان چیسان سرودهای زیبا ولی غمانگیز. برای چی؟ من سرودی عمک و خاله هایم رو گفته ایستادم. ای پسرم، خلق صدای دل خود را بلند میکند. کو خوش خیالی که سرود شادیانه خواند؟ حالا همه به گفتاری اعراب گرویدند. بابا جان من میخواهم سرود شادیانه را با زبان تاجیکی بخوانم. انا گلی بهاری بوتی تتاری نبید داری چرا نیاری نبید روشن چو ابر بهمن به نزد گلشن چرا نباری. چی؟ تکرار بکن. گلی بهاری بوتی تتاری. ای مردمی کوهستان سوی من آیید، در آغوش کو چشمه تولید شد. چی؟ چشمه؟ در کجا؟ انا چشمه نور، چشمه سخنهای بلورین، چشمه شعر ناب تاجیکی. بخوان و با حرف جان پرور خود دلهای تشنه را شاداب گردان. گلی بهاری بوتی تتاری گلی بهاری بوتی تتاری نبید داری چرا نیاری نبید داری چرا نیاری نبیدی روشن چو ابری بهمن نبیدی روشن چو ابری بهمن به نزدی گلشن چرا نباری به نزدی گلشن چرا نباری. بگذار چشمه الهامت همیشه پرجوش باشد. شاد زی با سیاه چشمان شاد که جهان نیست جز فسانه و باد. زامده شادمان بباید بود و از گذشته نکرد باید یاد. منو آن جعد موی غالی بوی منو آن ماه روی هور نژاد. نیک بختان کسی که داد و بخورد شور بختان که او نخورد و نداد. داد دیدست از او به هیچ سبب هیچ فرزانه تا تو بینی داد. جعفر عاشق شده بکی میدانیم اما نمیگوییم. ما هم میدانیم. چی؟ ها بیچاره عاشق. آه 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 نامت شنوم دل از فرح زنده شود. حالی من از اقبال تو فرخنده شود و از غیر تو هر جا سخن آید به میان خاطر به هزار غم پراکنده شود. آه عزیزی دل دور نایاب و فرشته الهام من. از آن لحظه ای که تو را دیدم دلم شیفته ای توست. شبها چهره تو را به ماه میبینم و روزان به آفتاب. کجایی لحظه بازای که در عشق تو هم نه صبر پیداست نه دیل. بی روی تو هم نه عقل برجاست نه دیل. این غم که مراست کوهی قاف است نه غم. این دیل که تو راست سنگی خاراست نه دیل. شویی صدای آشنای آمد بری من. کی؟ یا کای وقتی سحر ترسنده زکی زی خاص خسمش کی پدر دادم دو بوسه. و کجا؟ بر لبی تر لب بود. نه چی بود؟ رقیق چون بود؟ چو شکر. آه مونیسی دلم اینقدر مرا در آتش هجران می سوزید. با آن که دلم از غم هجرت خون است
شادی به غم تو هم ز غم افزون است. اندیشه کنم هر شب و گویم یا رب، هجرانش چونین است وصالش چون است. های تشنه جگر مجوی زین باغ ثمر، بدیستان است این ریاضی به دو در. بیهوده ممان که باغبانت به قفاست، چون خاک نشسته گیرو چون باد گذر. آه انیس دل تنهای شاعر، هر لحظه با یاد شما مصرع به مصرع زم میکنم، تا از دور شاهوار نظم عقد محبت خود را منظورتان گردانم. هر لحظه انتظارم آیا صدای دل من به سمع شما میرسد؟ اوه شاعر، گفتم نگفتم، نگفتم گفتم، از عشق نه از عذاب هجران گفتم. چی گویم؟ تو از دل و روزگار من آگاه باشید شاعر. راه دهید، قاصد امیر می آید. قاصد امیر؟ با چی مقصد بدی همی آید؟ چی میخواهد؟ چی میگوید؟ السلام علیکم. و علیکم السلام. چی خدمت؟ امیری کبیری صاحب کرم، شاعری جوان ابو عبدالله جعفر بن محمد را به دربار میخوانند. جعفر؟ به دربار امیر؟ مبارک باشد. ابو عبدالله جعفر تویی؟ بله. به راه آماده باش. من؟ بله. ایا همدیاران، من چون روستنی ناسپروری از دل و خیال شما سر کشیدم و چون چشمه که سوی رودی دمان جاری است به پایتخت کشوری بزرگی آل سامان راه گرفتم. دعای خیر میخواهم. راحت سفید باد جعفر، بگذار تعبت چون آب چشمسار زلال و خیالت چو برسی همیشه جوان سبز باشد. آمین. راهی سفید جعفر، راهی سفید. چون گسیل کردمت به دستک خیش، گناهی خیش بر تو افکندم. خانه از روی تو تهی کردم، دیده از خون دل بیاگندم. عجب آید مرازی کرده خیش، که از در گریم همه خندم. جعفر! جعفر از صوت آبی چشم ساران و وزش نسیم کوهسار، از رنگ لاله همرا و سبزه بورس ها، اشعار ناب مردمی و کلام مادری سحر سخن را می آموخت و با ذوق جوانانه اشعار عاشقانه می سرود تا شهرت شاعریش به دربار سامانیان رسید. امیر نصرالدوی سامانی که خود شیفته صوت و ادب بود، رودکی را به بخارا دعوت کرد. ابا عبدالله رودکی با حرف تازه خود تیز شهرتیار گردیده به درجه ملک شعرایی رسید. اشعار دلاویزی و را عاشقان تومار دل می کردند.
به تشریف مهمان عالی قدر بزم با شکوه بیارایید تا شهامت محفل را دوچند بیفزایند.
رودکی را بخوانید. ملیکا، جشن مهرگان آمد، جشن شاهان و خسروان آمد. خز بر جای ملهم و خرگاه، بدلی باغ و بوستان آمد. تو جوان مرد و دولتی تو جوان، می به بختی تو نوجوان آمد. باد آذر گذشت و شوله او، شوله لاله را زمان آمد. آفرین، با ملیک الشعرا جامه بیارید. حاتمی تای توی اندر سخا، رستمی دستان توی اندر نبرد. نیک حاتم نیست با جودی تو را، نیک رستم نیست در جنگی تو مرد. احسن، شاعر عربی آمده است تا با تو طبیخش را بیازماید. من شاعر نیستم، ولی در محفل شاعران بسیار نشستم. باید بگویم که ابو نواز و متنبی از شاعران بزرگی عربند و می توانستند با یک نگاه اشعار تازه را مفزون سازند. این آبرو به عجم نیز نصیب است. شاعر می توانی در محفل بداهتاً شعر بگویی. با چشم. مادری می را باید کرد قربان، بچه او را گرفت و باید کرد زندان. مجلس باید بساخت ملیکانه، از گل و از یاسمین و خیری الوان. جامه های زرین و فرش های نوایین، شهر ریاحین و تخت های فراوان. یک صف میران و بلعمی نشسته، یک صف حران و پیرصالح دهقان. خسرو بر تخت پیشگاه نشسته، شاه ملوکی جهان، امیری خراسان. حجت یکتا خدا و سایه اوست، طاعت او کرده واجب آیت فرقان. مردی ادب را خرد فزاید و حکمت، مرد خرد را ادب فزاید و ایمان. گر بکشاید زبان به علم و به حکمت، گوش کن اینک به علم و حکمت لقمان. خلق ز خاک و ز آب و آتش و بادند، وین ملیک از آفتاب گوهری ساسان. مدح همه خلق کرانه پدید است، مدحت او را کرانه نیو پایان. طلعت تابنده تر از طلعت خورشید، نعمت پاینده تر ز جده و سهلان. دولت میرم همیشه باد بر افزون، دولتی اعدای او همیشه به نقصان. یا الله، این چی اعجاز است! شعرای شهرتیار اعراب می توانستند تغزل را گل سر سبد محفل سازند، اما با یک نگاه ثنانامه آفریدن
معجزه نیرومندی تخیلت را ثنا میخوانم شاعر. در عرب و عجم چون رودکی شاعر نبود و نخواهد بود. سیهی الهام خدا داده. رودکی ستاره آسمان ادبی دربار سامانیان است. امیرم کتابی نادری کلیله و دیمنه از تازی به تاجیکی ترجمه شد. باشد که آن را به جواهری دور و کلام بیاراییم. برحق جوهری ناتکرار اینجاست. با سیقل طبع رودکی داستانی کلیله و دیمنه عمری جاویدانه خواهد یافت. تا جهان بود از سری آدم فراز، کس نبود از راه دانش بی نیاز. مردمانی بخردند در هر زمان، راز دانش را به هر گونه زبان. گیرد کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همی بنگاشتند. دانش اندر دیل چراغی روشن است، و از همه بعد بر تنی تو جوشن است. یا والله تو چی میخوانی؟ حکمت نامه برزویه حکیم را که بداهتاً به نظم برگردانیدم. احسن، آفرین به طبع خدا داد. در عجم شاهکاری جاویدانه ظهور خواهد کرد. تنگه و طلا بیارید به ملک و شعرا هدیه نمایید. زندگانی چی کوته و چی دراز، نه به آخر بمرد باید باز. هم به چنبر گذار خواهد بود این رسن را، اگر چی هست دراز. بله، گذشت ایام طوفان است که دورها را برهم زده از نو بنیاد می سازد. بناهای آباد خراب می گردد. وقتی که ناتوان بینان خزینه نادر و بزرگ معنوی را به کام آتش افکندند، وقتی که اجنبیان سرزمین بهشت آسا را به عدمگاه مبدل کرده کشتند و سوختند و به یغما بردند، وقتی که جاهلان دردانه های ناب زاده طبع را ریزه ریزه می کردند، وقتی که کوردلان آیات عشق را از صفحه دیل کور می نمودند،
بی دولتان صاحب دولت می شدند، بی بصران صاحب نظر می گشتند، بی اثران دنیا اثر می شدند، بی سران تاجور می شدند، خداها سرنگون شدند، پیغمبرها سربدار شدند، ستاره ها سوختند، آفتاب غروبید و وقتی که بانگ شومی عدم طنین می انداخت سخن پاینده ماند. چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. این تیغ از بر ستمگاران کردند، انگور نه از بر نبیذ است بچرخوشت، انگور نه از بحری نبیذ است بچرخوشت. عیسی برکه دید یکی کشته فتاده، حیران شد و بگرفت بدندان سری انگشت. گفتا که کی را کشتی تا کشته شدی زار، تا باز که او را بکشد آن که تو را کشت. انگشت مکن رنج بدر کفتنی کس، انگشت مکن رنج بدر کفتنی کس، تا کس نکند رنج بدر کفتند مشت، تا کس نکند رنج بدر کفتند مشت. چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، چون تیغ به دست آری و مردم نتوان کشت. نزدیک خداوند بدی نیست فراموشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموشت. هیچ انسان به زرد پند میخواند؟ حضرتم اشعار استاد رودکی است. نابود کنید. حضرتم دیوان استاد رودکی را پاره پاره کردن ممکن است، اما صدای دلی او را خاموش کردن امر محال است. خاموش کنید، زیر و زبر کنید، محو و بینشان سازید. این جهان را نگر به چشمی خیره، نه بدان چشم کاندر او نگری. همچو دریاست کز نکوکاری، کشتی ساز تا بدان گذری. ایست آن که با کشور کشایی من تا نمیزند. امیرم اشعار استاد رودکی است. گیرید با آتش پرتاید. پرتافتن ممکن، اما سخن را نغرق کرده می شود و نسوخته. برباد کنید. مدح کنید. ای مردمان نیک، او را برای کلام قدسیش شناسید. او را با بزرگی فلک طبعش مدح کنید. او را برابری بزرگی و عظمتش مدح کنید. بگذار هر کسی که عاشق است، بگذار هر کسی که زیبایی را می پرستد، او را در مأوای دل با شوق مهر افزون
برای کلام نابش مدح کنید. رسیدم جفیر دفسی بگردنم برای حافظ سعدی شعرم نمده تاجیکان آغوشی خود با صدایت هنوز از آب جیهون که شعری ردکیم کرد مفتون ابو سینا نمیدانست جز غم که تا گوید علاجی دردی آدم در آن روز رودکی چون رود بینوا تمامی خلق عالم گوش انداخت غزل‌های روان جاویدانه از او ماندن در عالم نشانه غزل‌های روان جاویدانه از او ماندن در عالم نشانه جوانانی سعادتمندی تاجی فداکارانی بیمانندی تاجی به تهران مثل بلبل در بهاران غزل خوان آمدن از تاجیکستان به تهران مثل بلبل در بهاران غزل خوان آمدن از تاجیکستان
هر باد که از سوی بخارا به من آید با بوی گل و مشک و نسیمی سمن آید بر هر زن و هر مرد کجا بروزد آن باد گویی مگر آن باد همه از خود تن آید گویی مگر آن باد همه از خود تن آید هر باد که از سوی بخارا به من آید هر باد که از سوی بخارا به من آید آن باد همه از بری معشوقی من آید هر شب نگرانم به یمن تا تو برایی زیرا که سهیلی و سهیل از یمن آید زیرا که سهیلی و سهیل از یمن آید هر باد که از سوی بخارا به من آید هر باد که از سوی بخارا به من آید پوشم که بپوشم صنم و نامی تو از خلق تا نامی تو کم در دهنی انجمن آید با هر کی سخن گویم اگر خواهم گر نه اول سخنم نامی تو اندر دهن آید اول سخنم نامی تو اندر دهن آید هر باد که از سوی بخارا به من آید هر باد که از سوی بخارا به من آید هر باد که از سوی بخارا به من آید پریشان زده شام ندامد بر دفتری دلهازی چی مستر زده با بر دفتری دلهازی چی مستر زده افروخته چیره
جهان دامن و چراغ و مهو اختر زده باد بدیل ز فروغی گوهری نظمی جهان دامن و چراغ و مهو اختر زده باد انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه عاشق شدیم شما را رحم ندارین ما را به مویش بود تخری نصیب کند شما را انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه هر باره که برخیزد گل از سری گل ریزد گلش ریخت و خارش مان در سینه تو بارش مان انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه تگی صده سماوار چاین تو پیاله قدار پیاله چایش نیست این بچه خوابش نیست انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه این بچه بازی میکرد جامش درازی میکرد جامش کوته کردیم با قدش بازی میکرد انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه عاشق شدیم شما را رحم ندارین ما را به مویش بود تخری نصیب کند شما را انور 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 چه باغش به گل سنور چه انور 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 چه باغش به گل سنور چه کوه را بخشید خدا بهر عطای تاجکان هم جهان و هم ایمان و هم خدای تاجکان کوه را بخشید خدا بهر عطای تاجکان هم جهان و هم ایمان و هم خدای تاجکان
سنگ خارا بیستر و گهوارم و سجاده گشت. بله بله انشاءالله. سنگ خارا بیستر و گهوارم و سجاده گشت. همچو مادر جان بخش و جان فدای تاجیکان. بله بله انشاءالله. همچو مادر جان بخش و جان فدای تاجیکان. بله بله انشاءالله. حسرتی دریا نهان است چو زن در سینه‌اش. بله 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 از بری هر سنگ برخیزد صدای تاجیکان. بله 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 قله های سرسفیدش همچو پیرانی خرد. بله بله انشاءالله. قله های سرسفیدش همچو پیرانی خرد. فجباری خاندانی خانقای تاجیکان. بله بله انشاءالله. فجباری خاندان و خانقای تاجیکان. بله بله انشاءالله. آسیای تشنه لب را آب داد است با سخا. بله بله انشاءالله. چوبی خوش سرسبز گردد با دعای تاجیکان. بله بله انشاءالله. خیزر با او هم نشین لقمان حاتم دانه چین. بله بله انشاءالله. خیزر با او هم نشین لقمان حاتم دانه چین. در بقای در شفای در سخای تاجیکان. بله بله انشاءالله. در بقای در شفای در سخای تاجیکان. بله بله انشاءالله. در سری بامی جهان بین این تماشای زمین. بله بله انشاءالله. زیر باید نریزد بر ادای تاجیکان. بله بله انشاءالله. این سرت بالا مدام با عزت جان خلق من. بله بله انشاءالله. این سرت بالا مدام با عزت جان خلق من. دامنی گل ریزی تو مهمان گدای تاجیکان. بله بله انشاءالله. دامنی گل ریزی تو مهمان گدای تاجیکان. بله بله انشاءالله. جانم فدای ملتم من خیر الله تاجیکان. بله بله انشاءالله. اسماعیل ثانی خدا بخشید برای تاجیکان. بله بله انشاءالله. بله بله انشاءالله. بله بله انشاءالله. بله بله انشاءالله. تاجدار تاجدار تاجداران تاجیکان. تاجدار تاجدار تاجداران خوش آمدید سروری مال و مکان خوش آمدید جان کلین جانان کلین خوش آمدید سروری مال و مکان خوش آمدید نوری دیده تاج سر خوش آمده جان کلین تعظیم کنان خوش آمده ارکهی این خاندان خوش آمده
خوش آمده، نوری دیده تاج سر خوش آمده، جام کلین تعظیم کنان خوش آمده، ارکه این خاندان خوش آمده. آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره، آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره. بلند قامت بلند خوش آمده، نوری دیده تاج سر خوش آمده، جان کلین تعظیم کنان خوش آمده. قد بلند قامت بلند خوش آمده، قد بلند قامت بلند خوش آمده، نوری دیده تاج سر خوش آمده، جان کلین تعظیم کنان خوش آمده. آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره، آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره. خوش آمدید، سروری مال و مکان خوش آمدید، جان کلین جانان کلین خوش آمدید، سروری مال و مکان خوش آمدید. آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره، آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره. آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره، آه یاره آه یاره آه یاره، جان یاره جانان یاره جانان یاره. ای عقب کنون شنو که ما آباده، راههای تو را با برف و باران داده، با سروری امام علی رحمه، از سینه انصاف تونه بکشاده، با سروری امام علی رحمه، از سینه انصاف تونه بکشاده. یک شعله امید رسید بر سر مایا، با امری متین عقبه کشاد راهبری مایا. او اهنمو گر نشود با نافونا، هر حال صفت راه برد بر دری مایا. او اهنمو گر نشود با نافونا، هر حال صفت راه برد بر دری مایا. زردولوی فلغره سخاوت بو بره، هر دشته از چاه بنوبت بو بره، از انگوری پنجکن که شهد و شکر استا، هر روز به چای خانه ای راحت بو بره مایا. از انگوری پنجکن که شهد و شکر استا، هر روز به چای خانه ای راحت بو بره مایا.
سروری جان فدای او همدم شدم آیا این سروری جان فدای او همدم شدم آیا تاجداری سنتی ما رستگاری زینتی ما بخت و تخت و سولتی ما باشدن در وحدتی ما تاجداری سنتی ما رستگاری زینتی ما بخت و تخت و سولتی ما باشدن در وحدتی ما تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان از بخارا تا دوشنبه از زرافشان تا بدخشان رخش و ختلان و بصارت بحری ما گسترده دامان از بخارا تا دوشنبه از زرافشان تا بدخشان رخش و ختلان و بصارت بحری ما گسترده دامان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان کسارت پشتیبانم چشم زارت هم زبانم من بهشتی جاودان را جز کنارت من ندارم کسارت پشتیبانم چشم زارت هم زبانم من بهشتی جاودان را جز کنارت من ندارم تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان تاجیکستان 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 مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من
باغ و بوستان تاجیکستان تاجیکستان مادری من جان و جانم تاجیکستان تاجیکستان کشوری من باغ و بوستان کشوری من باغ و بوستان کشوری من باغ و بوستان فصل گل اندر خزان آید همیه گل به دامه گل فشان آید همیه فصل گل اندر خزان آید همیه گل به دامه گل فشان آید همیه تاجی که در آرزوی تاج را باز ایدی آرمان آید همیه تاجی که در آرزوی تاج را باز ایدی آرمان آید همیه رودکی رودی روان شعر ما شعر برله ظرف شام آید همیه رودکی رودی روان شعر ما شعر برله ظرف شام آید همیه روحی فردوسی سواری رخشین از بادی رخشی کابیان آید همیه تاجی که در آرزوی تاج را باز ایدی آرمان آید همیه شاهی سامان با غروری رستمی بر سراغی آریان آید همیه شاهی سامان با غروری رستمی بر سراغی آریان آید همیه تاجیکستان شاد باش و شاد زی بر جهان تا جهان آید همیه تاجی که در آرزوی تاج را باز ایدی آرمان آید همیه بر جهان تا جهان آید همیه باز ایدی آرمان آید همیه شادی زنید زیرا بقای ملت تنتنه خیرد است بوی جوی مولیان آید همیه یاد یاری مهربان آید همیه رگیام و درشتی های زیر پای چون پرنیان آید همیه رگیام و درشتی های
بری خورشید تابان یادگاری سوی سامان این بری خورشید تابان یادگاری سوی سامان خانه امید و ارمان دولتی من تاجیکستان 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 از زرافشان تا بدخشان از خوجنده تا به ختلان از زرافشان تا بدخشان از خوجنده تا به ختلان مسکنی دل مسکنی جان دولتی من تاجیکستان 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 زمینی ساخترها متی خود افروخترها مهربانی بی وطنها دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان این همه شادی مبارک بخت و آبادی مبارک جشن آزادی مبارک دولتی من تاجیکستان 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 دولتی
از نام خود و همه میهمانان در اینجا حضور داشته و تمام کارمندان اهل سنت فرهنگ از نورسان تا به کلانسالان کارگردان ها و همه اشتراکداران این محفل بسیار هم زیبا، بسیار هم در سطح بلند، بسیار زحمت های زیاد کشیده، منتداری خود را بیان میکنم. یک جهان تشکر، یک جهان تشکر. احسن به شما، احسن، بسیار زیبا، بسیار. در اصل بار دیگر شما اثبات کردید که شما نبیرگان اصیل استاد رودکی هستید. یک جهان تشکر. عید مبارک باشد هموطنان عزیز، مبارک باشد. در پیش جشن‌های زیاد است. سال آینده در قرملو ولایت یک هفته روزهای وحدت ملی جشن گرفته می شود. برای این ما کارهای آبادانی سازندگی را ادامه دهیم، بنیاد کنیم، بنیاد سازیم، وطنمان را آباد نماییم. خوشبخت باشید، سرفراز باشید، سربلند باشید. عید مبارک دوستان عزیز. احسن به شما، احسن به هر کدام شما، احسن. بسیار در سطحی بلند اجرا کردید. راست گویم من تمامی خستگیم برآمد. یک جان تشکر. بینیاد زیبا. سلامت باشید. یک رسم خاطرایی من برای شما تحفه میگم. اون طرف نگاه کنید، اون طرف نگاه کنید.
بعد از 17 سال که از استقلالیت دولت تاجیکستان می‌گذرد، ما امسال شاهد بودیم که ملت تاجیکستان تا چه حد توانستن آینده خودشون رو به دست خودشون بگیرن. امسال ملت تاجیکستان ملتی است که در بین ملت‌های جهان می‌تواند با افتخار موجودیت خود را اعلام کند. 160 کشور تاجیکستان را به رسمیت شناختند. وضع کشور خوب است. تمام راه‌ها بهتر شده است. وضع تحصیل بهتر شده است. وضع شؤونات مملکتی بهتر شده است و من فکر می‌کنم هر کس امشب در این جشن شرکت می‌کرد میدید که چطور تمام ملت تاجیکستان از خرد تا بزرگ، از پیر تا دانشمند و نادانشمند همه در ساختار ملت شرکت کردند و در ساختار کشور. من امیدوارم سال 20 سالی باشد که تاجیکستان یکی از بهترین کشورهای دنیا باشد. کشوری با عنعنه‌های بسیار عالی، با تمدن بسیار عالی، با صنعت بسیار عالی و با سلامت بسیار عالی، سلامت اخلاق بسیار عالی. ماه رمضان است، ماه سلامتی و ماه دعایه است. ما دعا می‌کنیم که انشالله رئیس جمهور شما، دولت مردان شما، ضیایان شما، تمام ملت تاجیکستان در سال آینده از سلامتی بهتری برخوردار باشند و بتوانند همونطور که رئیس جمهور ارشاد فرمودند در ساختار مملکت شرکت کنند. برای مردم تاجیک، برای مردم آری نژاد یک تمنا دارم که در زندگی سالم فکر و سالم عقل باشند و چون استاد رودکی تنها برای آفریدگاری، برای احیای ملت، برای سازندگی زحمت کشیم، با هم باشیم، چون رودکی آفریدگار باشیم. خودشناسی، احیاگری، شعردانی، شعرخوانی با شرافتی، مست با شرافتی استقلال وطن، مست با شرافتی استقلال تاجیکستان احیا می‌گردد و احیا خواهد یافت. من فکر میکنم شعار آریایی ها شادی و سازندگی و خردمندی است. اون چه الان داره اتفاق میفته در تاجیکستان ما شاهدش هستیم. این جوان ها، این نوجوان ها همه با شادی اومدن که جشن 1000 ساله خود را 1150 سال رودکی رو جشن بگیرند و شادی کنند به خاطر افتخار و سربلندی خودشون. بسیار خوبه. هیچ شادی نیست در این جهان برتر از دیدار رئیس دوستان، هیچ تلخی نیست بر دل تفتر از فراق دوستانی پرخون. من از ایران اومدم و ما یه پروژه در خوجند داشتیم، ولی وقتی شنیدم چنین برنامه هست من 8 ساعت و نیم تو راه بودیم، با ماشین اومدیم اینجا که تو این مراسم باشیم. ما با دوستم که اینجا بود گفتیم حتما این فرصت بسیار بزرگیه و برای ما شاید دیگه تکرار نشه. خیلی با هر سختی بود تا صبح امروز نخوابیدیم، تو راه بودیم. صبح هم رسیدیم که مراسمی که بود اونجا حضور داشتیم، خدمت‌های رئیس جمهور و سایر مراسم. و الان هم که اینجا بودیم واقعا آقای رئیس جمهور اشاره کرد، واقعا خستگی از تنمون رفت. ولی من یه چیز خیلی مهمی دیدم اینجا، واقعا یه چهره جدیدی از تاجیکستان من دیدم و این جوانایی که اینجا هستن، این طرز فکر و ایده رئیس جمهور تاجیکستان که اینقدر اینها رو با هم همدل و همگام و متحد کرده، من فکر میکنم تاجیکستان در آینده تو دنیا قطعا حرفی برای گفتن داره و آقای رئیس جمهور بسیار درست تشخیص داده و درست از فرهنگ شروع کرده. یعنی این دختر بچه‌هایی که اینجا داشتن سرود تاجیکستان میدادن، اینها آینده تاجیکستان رو دست ایناست و آقای رئیس جمهور خیلی دقیق تشخیص داده و دقیقاً از فرهنگ شروع کرده و نقطه اتکا هم همین فرهنگ و اون. من یه تشبیه میکنم رودکی رو، یک خیمه یک ستون داره، یک عمود داره. اگر زبان فارسی و شعر فارسی رو به یک خیمه و فرهنگ فارسی و تاجیک رو به یک خیمه تشبیه کنیم، رودکی عمود این خیمه است، ستون است، ستون این خیمه است، بقیه بر مبنای رودکیه و واقعا لذت بخش بود. واقعا خستگی از تن ما در رفت. من فکر میکنم کمتر از تاجیکی ها خوشحال نبودن، به اندازه اونا خوشحال بودن. یکی بود، واقعا خیلی لذت بردیم. خیلی خوشحالم و فکر میکنم این رئیس جمهور کاری کرده که ما ایرانی ها هم
جمهور آریایی بدونیم کلا و بهش افتخار بکنیم. باعث مواهاتی که اینقدر ملت رو دوست داره و مردمیه و این افتخار شما تاجیکا و ما ایرانی هست. تبریک میگم به ملت تاجیک داشتن یه همچه رئیس جمهوری رو که میخواد عظمت و اقتدار آریایی رو دوباره برگردونه به این منطقه و با اتحادی که ایجاد میکنه بتونه کشور رو بسازه. و به رئیس جمهور هم تبریک میگم، این همچه ملتی که همه دوستش دارن، در قلب این ملت جای داره و امیدوارم که این ملت و این رئیس جمهور دست به دست همدیگه بدن و تمام کاستی هایی که ناشی از سالهای غلبه بیگانه هست برطرف بشه و شاهد کشوری آبادتر در این منطقه باشیم و همینطور اتحاد فارسی زبانان رو ما به خاطر همون دعوت شدیم و به این کشور. خیلی به ما خوش گذشت، جشن بسیار با شکوهی بود و امیدوارم سالهای بعد با شکوه‌تر از این هم من خیلی خوشحالم که امشب اینجا بودم و خیلی بهتون تبریک میگم، به تمام ملت تاجیک تبریک میگم، به تمام ملت آریا تبریک میگم. گوشه از سرزمین آریاها امشب مجددا زنده شد، به پا و من بهتون تبریک میگم و من همونطور که عرض کردم با دوست دیگر، مهمتر از همه اینه که من دیدم که ملت تاجیک و با رئیس جمهور محترمشون و با مسئولان مملکتی همدل و همزبانند. این بزرگترین رمز موفقیت هر ملتی و من این پیروزی و موفقیت و همدلی و یک رنگی رو به شما تبریک میگم. آرزوی سعادت و خوشبختی شما رو دارم. پرزیدنت شما واقعا همش از آبادانی و صمیمیت صحبت کرده که این واقعا انگیزه خوبیه برای تمام مردم جهان که ما همه در صدد آبادانی مملکتمون باشیم و همیشه به صلح فکر کنیم. امیدوارم که کشور عزیز تاجیکستان دوست و برادر ایران همیشه پایدار و برقرار باشه. امروز در دهه 50 زادگاه استاد رودکی جشن است. جشن 1150 سالگی استاد رودکی. ما آن را چنان می‌شماریم که همه این با سبب پیشگرفته سیاسی خردمندان پرزیدنت جمهوری ما از این پرزیدنت امروزی ما خیلی خرسند هستیم که تمامی گذشته ادبیات ما را از نو بیدار می‌سازند. پیش از همه نام رودکی را بعد از 50 سال از نو بیدار کردند و در بین عالمیان مشهور و معلوم گرداندند. سیاسی پیشگرفته امروزی پرزیدنت ما به ساحه معارف خیلی در درجه بلند معلوم شده ایستاده است و آموزگاران امروز از سیاسی پیشگرفته ساحه معارف پرزیدنت محترم خیلی منتدار هستند. بغیر از این تمام کارهای سازندگی که از طرف پرزیدنت حکومت جمهوری پیش گرفته ایستاده است همش در عمل اجرا شده ایستاده است. مردم ما، مردم دهه پنجرو، مردم جماعت رودکی شهر پنجکن از پرزیدنت امروزی ما سرفرازند که تمام نیاگان گذشته ما رو از نو بیدار می‌سازند. هیچ شادی نیست در این جهان برتر از دیدار روی دوستان. خوشبختانه سیاست خردمندانه پیشگرفته جناب عالیمان امام علی رحمان به شرافت این کس امروز تمام جهانیان با خبر شدند که ما شاعر بزرگ ابو عبدالله رودکی را در تمام دنیا جشن گرفته ایستادند امروز، یعنی که از افغانستان و پاکستان تا خطای امریکا و انگلستان و روسیه جشن گرفته این عید را قید کرده ایستادند. معلوم و مشهور دنیا گشت نام رودکی، تو به امریکا برفت پند و کلام رودکی، لایق شیرین سخن گردید دوام رودکی. از تمام شاعران اعلی مقام رودکی خلق تاجیک می نماید احترام رودکی. دیده بینای او آخر عمرش کور شد، دشمنی وحدت خمابش از حسد رنجور شد، ساز رودش با صدای پنجرود هم جور شد، راه ها آباد گشت و دیه ها معمور شد. این همه آباده ها از فیض عام رودکی. شهره مشرق زمین گردید همه اشعاری او، حادثدان دور شهر گشتند پی آزاری او، کرد تسخیر این جهان را پند و هم آثاری او. هر کی می آید به نزدیک قبر فیض آثاری او می شود معلوم قدر و اعتباری رودکی.
رودکی بود شاعری حق جوی دادور زین سبب دشمنانی کینه‌توز اغواگرو هم بد نسب تخم اغوا را بکاشتند اندر کمینش روز شب شاعری روشن بیان و خلق دوست و حق طلب خلقها گشتند اینجا شادکامی رودکی. سال 1958 جشن 1100 سالگی استاد رودکی بود. من همچون طلبه صنف 1 در آن اشتراک کردم و وقت بلند امروز با من میسر شده است که بار دیگر در جشن زادروز استاد رودکی اشتراک کنم و این جشن در عرفه شده است که ما 17مین سالگرد استقلالیت تاجیکستان را سزاوار پیشواز گرفتیم. در گذرانیدن این جشن حصه سرور مملکت ما پرزیدنت محترم زیاد است. ما همدیاران رودکی از آن افتخار داریم که اساسگذار ادبیات کلاسیکی فارسی تاجیک از دیار ماست. استاد رودکی پند و نصیحت زیادی گفتند و گفتند که دانش در دل چراغی روشن است و از همه بد برتنی تو جوشن است. اگر دانش نمی بود، اگر شعر استاد رودکی نمی بود، اگر پند و نصیحت این قافله سالار نمی بود، با زیاده از 11 عصر ما او را هیچ وقت یاد نمی کریم. یاد رودکی با قصیده بزرگ و بوی جوی مولیان آید همه که از بادغیس هرات و در 4 سال نصر را با محبت به سوی بخارا آورد ما را دلالت میکند که شعر او پدر شعر ادبیات فارسی و تاجیک است و گفته است که زندگی امروز و فردای ما به آموزگار خود زندگی آموزگار است و در این باره او میگوید که هر کی ناموخت از گذشت روزگار هیچ ناموزه هیچ آموزگار. استاد رودکی پدر ادبیات عجم است و بنیادگذار این ادبیات نامندار دنیاست. من شخصا خرسند شدم از دیدن این مردم، از دیدن این دیار خرسند شدم. این همش به شرافت سرور دولت محترم امام علی رحمان که با این نام این شخص بزرگ تمام دنیا تاجیکان را شناختند. زبانی به زوالی شاهنامه، زبانی در فصاحت داستان است، زبانی شاه اثرهای نظامی، نسیمی بیجه میلیون است. بسیار خرسندم که شاعری بزرگی ما ملک شاعران ابا عبدالله رودکی را جشن گرفته ایستاده ایم. در این جشن از تمام مملکت‌های دنیا مهمانان آمدند. این افتخار ملت تاجیک است. ما این جشن را جشن تمام ملت، جشن شاه بزرگمان امام علی رحمان می حسابیم. ما از این جشن خیلی افتخارمندیم چون که بابای رودکی را باز پرزیدنت محترممان امام علی رحمان از نو زنده گرداند. امروز افتخار تمام همدیهگان رودکی آن است که این ابرمرد ساحه ادبیات ملک شاعران از نو زنده شد. امروز من همچون آموزگار میبینم که تمام سیاره، تمام 6 قطعه روی زمین چشمش به تاجیکستان است، زیرا تاجیکستان بهادرانه قدم‌های نیک به پیش گذاشته ایستاده است. مثلا سیاست خردمندانه پرزیدنت محترم که بهر آبادی و سازندگی و شکوفایی تاجیکستان روانه شده است پهلوهای بسیاری دارد. مخصوصا من به پهلوی فرهنگی سیاست پرزیدنت اگر ایستاده گذرم بسیار دستاوردهای مهم را قید کردنم ممکن است. مثلا در پیام پرزیدنت سال 2007 اشاره شده بود که فرهنگ تفسیری زبان تاجیکی ترتیب داده شود. شکر است که به پیشواز جشن 1150 سالگی استاد رودکی این فرهنگ تفسیری در حجم 2 جلد که 80,000 کلمه را در بر میگیرد در 4,000 صحیفه آماده شده است. تاریخ فرهنگسازی، لغتسازی ما از رودکی و از اسد طوسی آغاز یافته تا امروز خلق ما فرهنگ های بسیاری را میداند، ولی این فرهنگی که به شرف جشن استاد رودکی آماده شده است بزرگترین فرهنگ تفسیری در تاریخ
فرهنگسازی ما می باشد.